باید منی تو یک تغییر ایجاد شونه دیگه. پیشنه سال اگر یک اخلاقهای بد در منی تو بود، انسان سعی کنه دوباره ختم کو، کمتر کو شیره دیگه سال از بین ببر شیره. پیشنه سال از سر تا پای تو مبتلا بودی در غیبت کدو، انسان بگی نه استاپ، جرأت پیدا کما بین خود دوستو اگر درو غیبت منن بگی نکو عزیزانی من برادران من، نکو آبروی کس را نبر، عیب جویی نکو، تهمت بریگو کس نزن. اینم که بندگی طرف लाइन ये जो पटरी ट्रेन के साथ करार मिगरी ऐला माई जबाई हनी मुशकी दुआ को गिरिया को जारी को कुरान नबरी सर खुबे आखिर शी बरे ये गिलास शरबत अगर माँ बाई जागा दा जागा सुनो वाकई बात है।